امشب در 24 سخنرانی علی خامنه‌ای درباره زنان و حجاب. مسئله حجاب یک ضرورت شریعتی است. رهبر جمهوری اسلامی گفته ضعف حجاب کار درستی نیست، اما موجب خروج از دایره دین و انقلاب نمیشه. عقب نشینی یا تلاشی برای جلوگیری از ریزش بیشتر. احضار سفیر فرانسه در ایران به دنبال انتشار کاریکاتورهایی از علی خامنه‌ای. تهران گفته مسئولیت کارتون‌های نشریه شارلی ابدو با دولت فرانسه است. و پهپادهای ایرانی با مجموعی از قطعات آمریکایی. CNN گفته از 52 قطعه‌ای که در شاهد 136 استفاده شده، 40 قطعه متعلق به شرکت‌های آمریکایی. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. علی خامنه‌ای در اولین دیدارش با گروهی از زنان هوادارش گفته حجاب واجب شرعیه و باید رعایت بشه، اما بی حجاب‌ها رو نباید متهم به بیدینی و ضد انقلاب بودن کرد. او گفته کسانی که حجاب ضعیف دارن هم دختران خود ما هستند. حجاب یک ضرورت شریعتی است. ضرورت شرعی است، یعنی هیچ تردیدی در وجوب حجاب وجود نداره. اینا همه باید بدونن. اینی که حالا خدشه کنن، شبهه کنن که آیا حجاب هست، لازمه، نه، جای خدشه و شبهه نداره. یه واجب شرعی است که باید رعایت بشه. منتها اون کسانی که حجاب رو به طور کامل رعایت نمی‌کنن، اینا رو نباید متهم کرد به بیدینی یا ضد انقلابی. نه. بخشی از صحبت‌های علی خامنه‌ای بود. رهبر جمهوری اسلامی همزمان احمد علم‌الهدی، نماینده خامنه‌ای در مشهد، هم گفته نمیشه بگیر و ببند به راه انداخت و امیدوار بود که حجاب تبدیل به فرهنگ بشه. علم‌الهدی البته به اعضای ستاد احیای امر به معروف اینو هم گفته که از حاشیه نترسید، چون به گفته او رسانه‌های معاند ممکنه موضوعی مطرح کنند که به گفته او هجمه فرهنگی ایجاد کنه. فاطمه حقیقت‌جو، نماینده پیشین مجلس ایران از نیو همشایر با ماست. خانم حقیقت‌جو، چطور یافتید سخنان آقای خامنه‌ای رو؟ به نظرتون نشانه‌ای از عقب نشینی درش دیده میشه یا داره تلاش میکنه که از ریزش بیشتر احتمالی جلوگیری کنه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترم برنامه. ببینید، نه، من متاسفانه فکر نمی‌کنم که لزوماً این عقب نشینی تلقی بشه، به خاطر اینکه اگر بنابر عقب نشینی بود طبیعتاً باید به طور مشخص‌تر در خصوص گشت ارشاد می‌دونیم اشکال مختلفی پیدا کرده. مثلا رفتن با بعضی از کسبه برخورد کردن که چرا زن بی‌حجاب در مغازه هاشون راه میدن و برخوردهای خشن شکل دیگه‌ای در واقع پیدا کرده و طبیعیه که اگر بنا بود که عقب نشینی انجام بگیره میتوانست در این حوزه ها دستور مشخصی رو صادر بکنه. به نظر من بیشتر این سخنان به این هستش که فضا آرامش بیشتری پیدا بکنه، ولی اساساً الان دیگه زنان از مسئله حجاب گذشتن. کل مشکلات جامعه به دلیل نوع رهبری آقای خامنه‌ای هست. استبدادی که ایشون به کار میگیره در همه زمینه‌ها در واقع میخواد وارد بشه. طبیعی هست که الان موج این انقلاب مربوط به سرنگونی جمهوری اسلامی هست. بنابراین صرفاً با این جمله در واقع این فضا هم آرام نخواهد شد. چقدر فکر میکنید که با توجه به اینکه بارها شنیدیم از مقامات جمهوری اسلامی که حفظ نظام اوجب واجباته، ممکنه اگر شرایط تغییر بکنه حاضر باشن که بحث حجاب اجباری رو تغییر بدن؟ ببینید، اساساً اگر که ما به زمان بعد از فوت آیت الله خمینی و جایگزینی رهبر جدید نگاه بکنیم، در قانون اساسی اول مسئله مرجعیت مطرح بود و اساساً علت این که دنبال انتخاب رهبر مرجع نرفتن و شخص آقای خامنه‌ای رو انتخاب کردن به دلیل اینکه میگفتن که یک رهبر باید فرد سیاسی هم باشه، مصلحت نظام رو
تشخیص بده. به همین دلیل خامنه‌ای که مرجع نبود انتخاب شد، ولی عملاً در عمل رهبری ایشون نشون داده شده که اساساً به فکر مصلحت کشور نیست و برداشت‌های شخصی خودش رو اعمال میکنه. اگر در فکر مصلحت نظام بود حجاب اجباری نمیشد، الان که اجباری شده برخوردها به این ترتیب نمیشد. در این سخنرانی که من بخش اعظم این سخنرانی رو گوش دادم و در اون مرتب صحبت از این میکنه که نمیدونم مسئله جنسیت در اسلام چی هست و این رو از بود اسلام توضیح میده. به این بیان نمیکنه که اساساً اسلام میگه که لا اکراه فی الدین، اگر که اجباری نیست، اجبار در مسئله حجاب هم نمیتونه باشه، با اینکه ایشون میاد مسئله حجاب رو ضروری دین در همین سخنرانی تکیه میکنه که ضروری دینه، در حالی که بعضی از کسای دیگه این رو ضروری نمیدونن. ممکنه اگر کار به اونجا برسه ایشون در واقع تصمیم بگیره که یک کم فضا رو ریلکس کنه، ولی من اساساً چنین برداشتی از شخص آقای خامنه‌ای نمی کنم و هیچ امیدی ندارم، برای اینکه خود ایشون هم متوجه شده که هدف اصل نظام هست و هدف شخص رهبری ایشون هست و لزوما مسئله حجاب تنها مسئله مورد توجه نیست در این جامعه. چون به اون بخش الزام شرعیش اشاره کردید، چیزی که به ذهن من رسید اینه که خب احتمالاً نماز هم جزء الزامات شرعی هست دیگه، ولی ما پلیسی نداریم که مثلا وسط فرودگاه امام بره بگه الان ساعت نماز، چرا دارید سوار هواپیما میشید؟ بله همینطوری که شما میگید و بسیاری از دروغ نهی شده، ولی حتی شخص آقای خامنه‌ای دروغ میگه. من شخصا تجربه این رو دارم، زمانی که نماینده مجلس بودم و فراکسیون زنان ملاقاتی با ایشون داشت و من در خصوص اهمیت حضور زنان در پست های مدیریتی به دلیل اینکه زنان توانمند هستن بودم، بلافاصله به چشم من نگاه کرد و گفت مگه در آمریکا وزیر زن وجود داره، شما انتظار دارید در ایران وزیر زن وجود داشته باشه؟ در حالی که در آمریکا وزیر زن بود و داشت دروغ میگفت و من هم این رو میدونستم و اساساً اون موقع ایشون بودن که مخالف این که ما سفیر زن داشته باشیم، وزیر زن داشته باشیم. امروز در این سخنرانی تکیه میکنه که بله منم نگرانم، باید فکری کرد به این اوضاع احوال و همطور که شما گفتید، همطور که در مورد بعضی از مسائل که ضروری دین تلقی میشه مثل نماز بهایی نمیدن، در این خصوص هم میتونستن آرام باشه، ولی اساساً زن در جمهوری اسلامی جنس دوم تلقی میشه. کل ساختار قانون اساسی، کل ساختار جمهوری اسلامی ساختار مبتنی بر تبعیض هست. تبعیض علیه زنان در درجه اول، تبعیض علیه مذاهب، تبعیض علیه قومیت ها و اساساً اگر این تبعیض ها برطرف بشه من دیگه فکر نمی‌کنم چیزی از جمهوری اسلامی باقی بمونه. ممنونم از شما. فاطمه حقیقتجو، نماینده پیشین مجلس ایران از نیو همشایر. ترانه علیدوستی، بازیگر معروفی که در پی حمایت‌هاش از اعتراضات اخیر بازداشت شده بود، با قرار وثیقه 1 میلیارد تومانی آزاد شده. خانم علیدوستی از 3 هفته پیش در بند 209 وزارت اطلاعات نگهداری میشد و بازداشتش با واکنش‌های گسترده بین‌المللی از سوی هنرمندان جهانی و همینطور معتبرترین جشنواره‌های فیلم دنیا مواجه شد. شرمنده کردیم به قرآن. سلام علیکم. قربان چطوری علی؟ قربونت برم عزیزم، فدات شم. قربونت. حالا چطوره؟ چطوری؟ خوبی؟ پیش از این علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما، در گفتگو با ایران اینترنشنال درباره آزادی ترانه علیدوستی گفته هر جا که در برابر سرکوب‌ها اعتراضهای جهانی گسترده انجام شده اثر داشته.
درباره ترانه علی دوستی، ایشون به هر حال مشهورترین چهره کل در واقع بازداشتی کل این اعتراضها بوده، هرچند که بازیگران زن دیگری هم دستگیر شدن به اضافه هنرمندان، ولی ایشون به هر حال یک ستاره بین‌المللی، بازیگر فیلم برنده اسکار بوده. همین امسال 2 فیلم در جشنواره‌های بین‌المللی داشته و به همین دلیل بود که هم در داخل ایران و هم در صحنه جهانی اعتراضهای زیادی شد به بازداشتش، از فستیوال‌های مهم دنیا تا سینماگران. همونطور که اشاره کردید 600 هنرمند و سینماگر مشهور دنیا یک نامه‌ای رو امضا کردن. در داخل هم چند روز پی در پی سینماگران ایرانی میرفتن مقابل زندان اوین. در شبکه‌های اجتماعی اینطور بود، حتی رسانه‌های رسمی هم درباره این موضوع اطلاع رسانی کردن. بنابراین عجیب نبود که آزاد بشه، ولی باید دقت کنیم این آزادی با وثیقه است، یعنی این 1 میلیارد وثیقه یعنی همچنان به هر حال یک تهدیدی متوجه ایشون و سایر کسانی که با وثیقه آزاد میشن، حالا با مبالغ مختلف، وجود داره. وزارت خارجه ایران نشریه فکاهی شارلی ابدو رو در واکنش به برگزاری مسابقه کاریکاتوری خامنه‌ای گمشو و انتشار آثار هنرمندان شرکت کننده در این مسابقه تهدید کرده. حسین امیر عبداللهیان با انتشار توییتی گفته اقدام توهین‌آمیز و خارج از نزاکت نشریه فرانسوی در انتشار کاریکاتور علیه مرجعیت دینی و سیاسی بدون پاسخ قاطع و مؤثر نخواهد بود. وزیر خارجه ایران با مرتبط دونستن دولت فرانسه و مجله شارلی ابدو گفته به دولت فرانسه اجازه نمیده پا رو از گلیمش فراتر بذاره. به گفته او اونها قطعاً مسیر اشتباهی رو انتخاب کردن. عبداللهیان همینطور گفته که ایران پیش از اینها نام این نشریه رو در فهرست تحریم‌هاش قرار داده. پیش از این همکارم نیوشا سارمی در برنامه تیتر اول با ساناز باقری کارتونیست گفتگو کرده و درباره طرحی پرسیده که او در این مجله منتشر کرده. این مسئله که شارلی ابدو، قبل از هر چیزی بگم که اینکه شارلی ابدو به یه همچین موضوعی پرداخته که موضوع کارتونی بوده که ملاها باید بروند و شخص علی خامنه‌ای رو هدف این فراخوان قرار داده بوده، خیلی اهمیت بالایی برای من داره. ضمن اینکه هممون میدونیم که شارلی ابدو یک مجله هست که خوب بسیار تو زمینه کارتون و کاریکاتور خیلی معروف هست، خیلی شناخته شده هست و به خاطر اینکه همیشه هیچ خط قرمزی نداشته، موضوعات جنجال برانگیز رو بهش پرداخته، خیلی مورد توجهه و خب مسلما این جنبه های موضوع خیلی برای من اهمیت داره که من تونستم به عنوان یکی از کارهای من به عنوان یکی از کارهای انتخاب شده در واقع منتشر شد و این خیلی برای من خوشحال کننده است، چون این نشون دهنده اینه که شارلی ابدو وقتی که از یک همچین موضوعی حمایت میکنه برای من این معنی داره که کنار مردم ایرانه و داره از انقلاب ایران حمایت میکنه و این یعنی اینکه خیلی خوب دیده شده کارهایی که انجام شده توسط مردم ایران و صدای مردم داخل ایران شنیده شده و اینکه کار من هم به عنوان بخشی از این انقلاب و بخشی اثرگذاری داره و توی این مجله پذیرفته شده و چاپ میشه، خب مسلما برای من بسیار خوشحال کننده و ایده این طرح دقیقاً بعد از اینکه اولین اعدام از این سری از بازداشتی ها انجام شد، یعنی اعدام محسن شکاری، در واقع به ذهن من رسید و انجامش دادم و مفهومش این بود، یعنی تو ذهن من اینجوری بود که دیکتاتور علی خامنه‌ای شخصا میدونه که داره سقوط میکنه و با وجود تمام خونهایی که ریخته به روش‌های مختلف، چه شکنجه، چه با باتوم، چه با تیر و با انواع مختلف مردم رو کشته و موفق نشده که متوقفشون کنه و خودش میدونه که داره سرنگون میشه. به جز خانم باقری در میان فهرست شرکت کنندگان در این مسابقه کاریکاتوری نام چند کارتونیست ایرانی دیگه هم دیده میشه. هادی خرسندی شاعر و طنز پرداز از لندن به ما پیوسته. آقای خرسندی، وزیر خارجه ایران گفته که حتما واکنش نشان خواهند داد. گمان نمی‌کنم منظورش از واکنش نشون دادن احتمالاً کشیدن کاریکاتور مثلا رئیس جمهوری فرانسه در روزنامه کیهان باشه. با سلام، اینها شارلی ابدویا در سال 2017 10 تا کشته زدن. گر ما ز سر بریده می‌ترسیدیم کاریکاتور پیامبر اسلام نمی‌کشیدیم. این رو از قول اونا گفتن، پیامبر اسلام کشیدن، مفتضح کردن، استغفرالله. تمام شد. خامنه‌ای که رقمی نیست به دولت فرانسه
مربوط نیست. اینا نمیفهمند که روزنامه نگار آزاد کاری نداره به دولت اونجا و دولت اونجا آمریتی نداره بر روزنامه نگار آزاد اونجا. یکی از ایرانیایی که کارش چاپ شد توی این شماره شارلی ابدو برای من فرستاد کارش رو، که آقایی است که به اسم میم لبخند میخواد شناخته بشه. هنرمنده بسیار بازوقیه و سبک بسیار به خصوص داره که امیدوارم نشون بدیم دوباره. همون بود که اول نشون دادیم براتون فرستاده بودم و یکی از زیباترین خامنه‌ای ها رو او توی این چند سال کشیده است. و شارلی ابدو کاری که کرده به گمان من اولین اثرش اینی که آقای خامنه‌ای تخفیف داده راجع به حجاب. فکر کنم که جا خورده باشه از کاریکاتورایی که شارلی ابدو قراره در آینده براشون بکشه، ولی شارلی ابدو نمیترسه. آزادی بیان نمیترسه از آقای خامنه‌ای، آقای عبداللهیان که جای خود داره، اینا نمیترسن و کارشون میکنن. کمان که بعد از اون قتل عام 10 نفری که کشتن سردبیر و معاون سردبیر و چند تا از کارتونیستای ارشدشون رو، این نقل همچنان ثمر داد و همچنان شارلی ابدو به قدرت و قوت خودش باقیه و در میاد. طنز رو نمیتونن اینها سرکوب کنن و جالبه که اگر دولت ها ساکت هستن، هنرمندها، روشنفکرها ساکت نیستن. ببینید چند تا روشنفکر هنرمند طنزنویس فرانسوی چه حقوقایی به پا میکنن با یک شماره نشریه‌شون. شارلی ابدو. آقای خورسندی، چرا به نظرتون اینقدر حاکمان مستبد معمولاً نه تنها خودشون معمولاً بی‌مزه هستن، بلکه با طنز اینقدر خصومت دارن؟ نه، اینا از اینکه اون حرمتشون شکسته بشه توی مخالفانشون به جای خود توی طرفدارانشون، بیگمان هر کس که این کارتون رو ببینه که یک زنی اون بالای سر آقای خامنه‌ای ایستاده و یک جوری آقای خامنه‌ای خیس شده اون پایین، هر کسی این کاریکاتور ببینه، حتی خانواده آقای خامنه‌ای هم ببینن، اون اولویت قلابی و اون تقدس زورچپان الکیشون شسته میشه، همراه همون مایه‌ای که به سر روشون ریخته و از بین میره. اونها از شکستن تابوی حرمت و تقدسشون اینطور وحشت دارن. به همین دلیل هم هستش که 7 قلم آرایش میکنن وقتی که جلوی دوربین میان. به همین دلیل هستش که اصلا شما از آقای خامنه‌ای عکسی جز عکس‌های رسمی این که یه جایی وارد میشه در حالت بخصوصی، حالا که چایی داره میخوره یا صحبت خصوصی، نمیبینید. این عکس‌ها همه با مجوز باید به نشریات برسه، چاپ بشه. وای به کاریکاتور که دیگه مجوز نمیخواد، هیچی نمیخواد. آزادی فکر، طنز مرز نداره. هیچ چیز مقدس نیست برای طنزنویس جز راستی، جز حقیقت گویی. هیچ چیز دیگه مقدس نیست. آقای خورسندی، به خصوص نشریه شارلی ابدو، حالا هنرمندان زیادی، طنزپردازان زیادی هزینه دادن، ولی شارلی ابدو خودتون در ابتدای همین مصاحبه اشاره کردید هزینه سنگینی در گذشته هم داده برای کارتون هایی که کشیدن و منتشر کردن در این نشریه و میدونیم که کارنامه جمهوری اسلامی تهدیداتش در بسیاری از موارد عملی شده. از آیات شیطانی بگیرید که همین اواخر حمله ور شدن به نویسندش همینجا در ایالات متحده آمریکا، تا موارد بسیاری دیگری که در اروپا موفق شدن. از جمله خود شما فکر میکنم یه اقدامی علیهتون کرده بودن اگر اشتباه نکنم. آره، اون موقع گلوله ارزون بود، خواستن یه تونه نظر من کرده بودن، برای که من هم یه نشریه در می بودم به اسم از قراقا که اتفاقا اون هم هفتگی بود و در لندن بود که به هر حال سونامی اینترنت اومد و ما رو آنلاین کرد، اون حالت کاغذی بود در آورد. اما جمهوری اسلامی دیگه
بلای از اون چه 2017 بر سر شارلی ابدو آورد نمیتونه بیاره ببیشه که اونها مسلمانای بی ارزه و جیرخور جمهوری اسلامی نبودن. اونها یک مسلمانای متعصبی دیگه بودن که یک رگ اون تعصبش هم در این بسیجی‌ها و اینا به اون صورت اعتقادی نیست. اینا همه مزدورن، جیرخورن، پول بگیرن، حقوق بگیرن. آقای خامنه‌ای هم نمیتونه که همچین کاری رو در پاریس بکنه. آقای عبداللهیان هم که دولت فرانسه رو اولتیماتوم میده بهش نمیدونم چی میخواد از دولت فرانسه، مثلا دولت فرانسه بره اینا رو بگیره دستگیر کنه. خب این خیالات باطلیه که یک وزیر خارجه یک کشوری هنوز اصول رابطه و ضابطه مطبوعات و دولت رو در یک کشور اروپایی نمیفهمه، اصلا به ذهنش نمیتونه برسه. کنه وزیر اطلاعات فرانسه گوشی رو برمیداره به فرانسه، به اون سردبیر شارلی ابدو، ولشون کن بابا، اینا اصلا قابل نیستن که بیشتر از این. اما همین که جا خورده آقای خامنه‌ای حجاب و کوتاه آمده، فردا میگه عرق هم بخورید ولی کم بخورید یا کم بخورید. من خواهش میکنم که اون کارتونی رو که من براتون فرستادم از این کارتونیست عزیز ماست در دانمارک با اسم مستعار نیم لبخند میکشه و جزو تو کارتون‌های انتخابی شارلی ابدو بوده رو اگه میشه همینه. اینو بذارید من توضیح بدم که خود درشتش کنیم، توضیح بدم. آقای خرسندی اونقدر دیگه ما امکانات نداریم درشتش کنیم برگردیم. نمیدونم چی تصور کردید از امکانات فنی ما. خیال میکردم بودجهتون زیاده آقای. نه خبراش زیاده ولی بودجه اون قدم نیست. به هر حال امیدوارم که هیچ کس جا نخوره. باز هم کارتون بکشین، کاریکاتور بکشین، حجابی رو که امروز آقای خامنه‌ای لاش رو باز کرده کم خودش هم کشف حجاب میکنه و حق با طنزنویس، حق با کارتونیست. درود بر شارلی ابدو که صدای جمعیت ما رو، صدای جوانان ما رو، صدای زنان ما رو با یک نشریه هفتگی خیلی کم بودجه اینطور در دنیا منعکس کرده و جا داره که ایرانیا ایمیل اونها رو بردارن و براشون یک تشکری بفرستن، کاری که من شخصا کردم و امیدوارم که دیگر هموطنانم هم شارلی ابدو رو تشویقش کنن. آقای خرسندی به جز حالا این موضوع اخیر شارلی ابدو کارتون‌های خامنه‌ای، سوال کلانتر میخوام ازتون بپرسم. به نظر شما واقعا آیا مرزی، جایی، خط قرمزی برای آزادی بیان یا شوخی کردن یا طنز پردازی باید وجود داشته باشه؟ چه میدونم مثلا در مورد اقلیت‌ها، مثلا در مورد کسانی که ممکنه برای بعضی مقدس باشن، مثلا در مورد حوادث بسیار تلخ تاریخی مثل هولوکاست، آیا باید مرزی وجود داشته باشه یا نه هنرمند طنز پرداز هر آنچه که میخواد باید بتونه بگه و بکشه؟ اتهام نباید باشه. اتهام این همون بود که رد شد، باز شما امکاناتون کم بود اون کار. اتهام نباید باشه ولی خط قرمز رو خود اون طناز، طنزنویس، کارتونیست مشخص میکنه و برد کار اون آدم به خاطر اعتبار و محبوبیتی که دارد. بنابراین اگر یک کارتونیستی عقیدش این باشه که بیاد یک اقلیت مذهبی رو مسخره کنه، خب این بی‌اعتبار، این راه به جایی نمیبره، مردم نمیپسندن. بنابراین هرگز یک کارتونیست طنزنویس خودش رو به خطر نمیاندازه که حرفی به ناحق بزنه، به اقلیتی توهین کنه که اعتبار خودش رو از دست بده. حق اون کسی که به اقلیت‌ها اهانت میکنه یا به هولوکاست رو منکر میشه، حقش همون بی‌توجهیه که مردم بهش میکنن. بیش از این چی میخوان دیگه؟ اون متاعی که خریدار نداره و اون کارتونیست دوتا کار اینطوری بکنه، قلم رسوایی روش کشیده میشه و میبینید که نیست. میبینید این اتفاق نمیفته برای که هوشمنده، برای اینکه طنزنویس هوشمنده، برای که کارتونیست هوشمنده و پولیتیکال کورکت
عمل میکنه، یعنی همه این استانداردها رو رعایت میکنه و مقبولیت و محبوبیتش هم همینه. مردم کارتونیست ها رو، تنظیمیست ها رو دوست دارن. ببینید مردم شعبده بازها رو نگاه میکنن ولی هرگز عکس یه شعبده بازی رو تو دیوار اتاقشون نمیزنن. این چون این شعبده بازی یه جای کارش دروغه. حالا دیوید کاپرفیلد البته دیدم عکساشو چند جایی. اون اگه شما رو ببینه غیبتون میکنه، اصلا نگران نباشید، خیلی کارش درسته ولی او هم محبوبیت نداره، هیجان ایجاد میکنه که مردم اینا تماشا میکنن. چون فکر میکنه هیچ کس عکس دیوید کاپرفیلد حاضره که تو دیوار اتاق شده، ولی من دیدم که مردم عکس فتکن نورمن ویزدوم میزنن اینجا تو بشون. حتی مثل بین که اصلا ببینید که چقدر سر دست من براش میشکنن. البته اون طنز نداره، فکاهیه، ولی به هر حال مرز بین طنز و فکاهی هم یک جایی هستش که الان بحثش نیست، اما این هستش که ظلمی که در جمهوری اسلامی به زن میشه به این روشن فکر فرانسوی طنزنویس و کارتونیست منتقل میشه. او میبینه، او در پاریس نشسته، زندگی خودش هم داره، شرابش هم میخوره، اما غافل نیست از اینکه اون سر دنیا چه بر سر زن‌ها. این زیباست، این قشنگه که یک کارتونیست میبینه، این قشنگی که یک کارتونیست های شالیب تو تعبد این اسلامی های متحجر رو سال هاست دیدن و اون کارتون ها رو کشیدن و جان خودشون گذاشتن کف دستشون برای اینکه اون حمله ناغافل نبود، یعنی غافل گیرانه نبود. بارها به اینها تذکر داده بودن و تهدیدشون کرده بودن، چنین نبود که اون اولین تهدید و اخطار و اقدام باشه، نه، ولی اونها نترسیدن. اینها هم نمیترسن، به ویژه از آقای عبداللهیان نمیترسن، برای که آقای عبداللهیان فردا ممکنه زندان باشه یا تو دادگاه داریم محاکمش میکنیم که تو چرا وزیر خارجه اون رژیم منحوس جنایتکار بود. ممنونم از شما، سپاسگزارم. هادی خرسندی، شاعر و طنزپرداز ایرانی از لندن با ما. سناتور جیم ریش گفته جمهوری اسلامی از مهمترین چالش‌های امنیت ملی آمریکاست. عضو کمیته روابط خارجی سنای آمریکا در یادداشتی در روزنامه الشرق الاوسط نوشته رویکرد دائما در حال تغییر آمریکا در سالهای اخیر باعث جسورتر شدن جمهوری اسلامی شده. نت پرایس، سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، هم دقایق پیش فعالیت‌های جمهوری اسلامی را از بزرگترین چالش‌های پیش روی دولت بایدن خونده. البته نمیشه انکار کرد که ایران یکی از پیچیده‌ترین چالش‌های پیش روی ماه، همونطور که یکی از چالش‌های دولت‌های قبلی در آمریکا بوده. برنامه هسته‌ای ایران، فعالیت‌های خصمانه اونها در سرتاسر خاورمیانه و در برخی موارد حتی فراتر از اون مرتباً کانون توجه این دولت و دولت‌های قبلی بوده. حالا ببینید که با مردم خودشون چطور رفتار میکنن و خشونتی که علیه ایرانیان شجاعی که به خیابون‌ها اومدن اعمال میکنن. و حالا حمایت نظامی و امنیتی که به روسیه ارائه میدن رو هم داریم. همه اینها ترکیب شدن و چیزی رو نشون میدن که به طور غیر قابل انکار یکی از دشوارترین چالش‌هاییه که ما با اون تا به حال روبرو بودیم. در همین حال رابرت مالی، نماینده ویژه آمریکا در امور ایران، هم در توییتی در اعتراض به تایید حکم اعدام مهدی محمدی فرد و محمد بروقنی از رهبران جمهوری اسلامی خواسته تا به جای کشتن جوانها به گفته او به حرفشون گوش بدن. در ادامه واکنش‌ها به سیاست‌های جمهوری اسلامی، تد کروز، سناتور جمهوری‌خواه ایالت تگزاس، هم در توییتی نوشته تا زمانی که رژیم ایران به زباله‌دان تاریخ نرفته باشه تهدیدی برای آمریکاست. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست که درست در همین جلسه‌ای که آقای نت پرایس صحبت می‌کردم حضور داشت و از او سوال‌های پرسید. سمیرا، چه پرسیدی و چه گفت؟
فرداد گذشته از حالا موارد و تحولاتی که امروز داشتیم در رابطه با سیاست‌گذاری‌های کلی آمریکا، چه در دولت و چه در کنگره در قبال جمهوری اسلامی ایران، خبر مهمی هم آمده و اون کناره‌گیری معاون رابرت ملی هست از گروه ایران وزارت خارجه آمریکا که من یک سوال در این رابطه پرسیدم. آقای جرد بلان از ژانویه سال 2022 این سمت رو بر عهده گرفته بود، خود آقای ملی او رو انتخاب کرده بود و بعد از ریچارد نفیو روی کار می آمد که خب امروز 20 روز کمتر از یک سال که از آمدنش به این سمت میگذره خبر کناره‌گیری خودش رو اعلام کرده. با توجه به تحولاتی که ما در این یک سال گذشته در میز ایران شاهد بودیم، خب این کناره‌گیری جای سوال داشت، اینکه به چه نحوی بوده، به چه دلیلی بوده، آیا یک جابجایی ساده بوده یا استعفا داده در اعتراض به چیزی که پرایس اعلام کرد که رفتن آقای بلان از وزارت خارجه یک جابجایی عادی پرسنل هست. او از وزارت انرژی به وزارت خارجه آمده بود، بسیار چهره سرشناسی هست در حوزه هسته آقای بلان و در جریان مذاکرات هم حضور فعال داشت، مذاکراتی که با ایران انجام میشد در وین و حالا مجددا به وزارت انرژی برخواهد گشت و اونطور که نت پرایس گفت به خاطر حالا اینکه حضور داشته در مذاکرات هسته‌ای و یکی از کارشناسان خبره مسائل هسته‌ای است، همچنان از وزارت انرژی در جریان مسائل مربوط به پرونده هسته‌ای ایران قرار خواهد گرفت و به این معنی نیست که به کل از این مذاکرات که حالا اصلا وجود هم ندارن این مذاکرات، ولی همچنان سیاست‌گذاری‌های آمریکا در رابطه با مسئله هسته‌ای ایران وجود داره، در اینها درگیر و دخیل خواهد بود. باز نکته مهمی که وجود داره، به مناقشاتی که وجود داشته در میز ایران اشاره کردم. در ژانویه آقای نفیو کناره‌گیری کرد. آقای نفیو رو بهش میگن معمار تحریم، یکی از چهره‌های کلیدی بود در دولت اوباما در رابطه با وضع تحریم‌های گوناگون علیه کشورهای مختلف. تحریم یکی از ابزارهای مهم دولت آمریکاست در روابط خارجش. او رو آوردن و بعد از اینکه او کناره‌گیری کرد که مشخصاً میدونیم، وال استریت ژورنال اون زمان نوشته بود که به خاطر مواضع تیم آمریکا داره کناره‌گیری میکنه و معتقده که باید آمریکا مواضع سفت و سخت‌تری در قبال جمهوری اسلامی اتخاذ بکنه. در اون زمان 2 نفر دیگر هم اعلام شد که از تیم ایران وزارت خارجه کناره‌گیری کردن، کسانی که در اون مذاکرات حضور داشتند و 2 ماه بعد از اون هم آقای دن شاپیرو که او هم آقای ملی انتخابش کرده بود، او هم کناره‌گیری کرد. البته مشخص نشد به اون شکلی که رفتن ریچارد نفیو دلایلش آمده بود. آقای شاپیرو رو دلایلش رو دقیق نمیدونیم، اما او کارش این بود که یک هماهنگی‌های بین آمریکا و اسرائیل انجام بده در رابطه با ایران، فعالیت‌های منطقه‌ای ایران و برنامه هسته‌ای. و حالا خب این کناره‌گیری هم در یک سال ما شاهد نزدیک 5 کناره‌گیری هستیم. از این منظر در خور توجه است، اما اطلاعاتی که تا الان داریم اینه که یک جابجایی پرسنل، شاید بعدتر از منابع آگاه دلایل روشن‌تری در رابطه با این مسئله بشنویم. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. برگزار کنندگان جایزه سیمون دوبوار در فرانسه جایزه امسالشون رو با یاد مهسا امینی به زنان ایرانی اهدا می‌کنن. این جایزه هر سال به یک شخص یا یک گروه مدافع آزادی و حقوق زنان که در این راه مبارزه می‌کنند داده میشه. مراسم اهدای این جایزه روز 9 ژانویه 2023 در پاریس برگزار میشه. پیش از این جایزه دوبوار در سال 2009 به کمپین 1 میلیون امضا برای لغو قوانین تبعیض‌آمیز و به پاس شجاعت و ابتکار نوآورانه‌شون اهدا شد. کارزار 1 میلیون امضا تلاش میکرد برای رسیدن به اهدافش به جمع‌آوری 1 میلیون امضا بپردازه. جایزه سال 2009 رو سیمین بهبهانی شاعر و به نمایندگی از جنبش 1 میلیون امضا در پاریس دریافت کرده بود. شهلا شفیق، جامعه شناس ایرانی و مدافع حقوق زنان از پاریس با ماست. خانم شفیق، به نظرتون چقدر حائز اهمیت هست این اهدای جایزه؟ سلام میکنم به شما آقای فرهاد و من به نظر من خیلی خیلی مهمه. میدونید هم در اون سالی که به کمپین 1 میلیون امضا تعلق گرفت بسیار مهم بود و هم امسال بسیار مهمه. دلیلش خیلی روشنه. من فکر میکنم که ببینین دیروز آقای خامنه‌ای یا امروز بود آقای خامنه‌ای صحبت‌های راجع به زنان کرد و اونجا تمام زنان ایرانی کرد و مسئله مداوما اینا مسئله غرب و شرق رو مطرح می‌کنن
مداوما این رو به عنوان یک مدل، یعنی فکر کنن که آزادی و برابری که امروز خواسته جنبش زن زندگی آزادی هست و یکی از بدیع‌ترین اتفاقاتی که میتونه در ایران بیفته، اینها رو به عنوان یک پدیده‌های غربی و فاسد مطرح میکنن. امروز ایران صدای آزادی در ایران تعیین اندازه و سیمون دو بووار این جایزه رو در واقع خانم جولیا کریستووا که یک نویسنده و یک روانکاو معروف، روانشناس معروف فرانسوی هستن، ایشون این جایزه رو بنیانگذاری کردن و اسمش هست جایزه سیمون دو بووار برای آزادی زنان و به گروه و به دسته و به اشخاصی تعلق میده که حالا چه در کارهای متفاوت هستن ولی همش در خدمت آزادی زنانه. و اینکه این ایده‌ای که سیمون دو بووار مطرح کرد در کتاب جنس دوم در پایان دهه 40 این بود که بدون آزادی زنان، و البته این ایده فقط ایده اونم نبود، ولی بدون آزادی زنان آزادی جامعه ممکن نیست. آزادی زنان در مرکز جامعه است و امروز ما در واقع در جنبش انقلابی یا زن زندگی آزادی درست با این مواجه هستیم و چه بهتر از این و چه نقصتر از این و چه زیباتر از این که چنین جایزه‌ای یک بار دیگه توجه جهانیان رو به اون چه که در ایران میگذره جلب بکنه. هدفش هم همینه. حالا امسال به دلیل اینکه کسی در واقع در اون سال کمپین 1 میلیون امضا، خب انتخابشون خانم بهبانی بود که انتخاب بسیار فرخنده‌ای بود. خب حالا امسال به دلیل اینکه جایزه به نام و به خاطره ژینا مهسا امینی هست و قرار شده که اون مقداری که یعنی در واقع اون جایزه به هر لوحی هست، امیدواریم که اون بتونه بره به ایران و بعد از اونم یک کتابی تهیه خواهد شد که در اون کتاب تمام شعارهای در انقلابی زن زندگی آزادی و تمام توییت‌ها، تمام نوشته هایی که در این دوره بوده به 2 زبون امیدواریم که بتونه باشه و این موندنی بشه و بمونه به عنوان یک ردی از این تجربه شگفتی که در ایران هست و همین دلایلی که خدمتتون گفتم خیلی هم مهمه. ممنونم از شما. شهلا شفیق، جامعه شناس ایرانی و مدافع حقوق زنان از پاریس با ما. شبکه خبری CNN در یک خبر اختصاصی گفته فقط در بدنی یک پهپاد تهاجمی ایران که در اوکراین سرنگون شده قطعاتی از ده‌ها شرکت آمریکایی یافت شده. بر اساس این ارزیابی از 52 قطعه‌ای که اوکراینی‌ها از پهپاد ایرانی شاهد 136 استخراج کردند، 40 قطعه توسط 13 شرکت مختلف آمریکایی ساخته شده و 12 قطعه باقی مونده توسط شرکت‌هایی در کانادا، سوئیس، ژاپن، تایوان و چین ساخته شدند. به گفته نویسنده مقاله، ایران با استفاده از شرکت‌های سوری و از طریق کشورهای ثالث و یا با استفاده از خرید قطعاتی که جنبه تجاری و نه الزاماً نظامی دارند اقدام به دور زدن تحریم‌ها کردند. ریک تایلر، تحلیلگر سیاسی شبکه MSNBC اینجا در استودیو با ماست. آقای تایلر، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. گمان می‌کنم که این قطعات آمریکایی در پهپادهای ایرانی احتمالاً از بندری اینجا در آمریکا روانه ایران نشده، از شرکت‌های ثالث احتمالاً خریدن یا از کشورهای دیگر. واقعا چه کار میتونن آمریکایی‌ها، کشورهای غربی بکنن که مانع رسیدن این تجهیزات به دست جمهوری اسلامی بشن؟ قبل از هر چیز باید بگم که این قابل درک هست که بعضی از اینها در واقع از کشورهای مثل امریکا اومدن یا کمپانی‌های امریکایی و اینها روی بازارهای قانونی به فروش رفتند، ولی خب اونها تونستن ایرانی‌ها در جاهای مختلف اینها رو بگیرن. اینها هم دقت داشته باشیم که در جاهای مختلفی هم استفاده میشه و میتونه روی درون‌ها هم در واقع پهپادها هم اینا رو استفاده بکنن. اینها خودشون اگرچه این پهپادها خیلی پیشرفته هستند، این در واقع خودشون قطعات خیلی پیشرفته نیستند و در جاهای مختلفی استفاده‌های مختلف دارن. این رژیم در واقع رژیم‌های دیگه‌ای که تونستن با ایرانی‌ها کار بکنن، با رژیم تروریست ایرانی تونستن به اینا کمک بکنن که دست پیدا بکنن به این مسائل، به این در واقع قطعاتی که در جای مختلفی وجود دارن. اینها در واقع احتمالاً به عنوان‌های دیگه اینها رو خریدن که در مصارف غیر نظامی ازشون استفاده
استفاده بکنن. این هم در واقع یکی دیگه از اما در واقع نقاط ضعف هست نشون میده. در مثلا به عنوان مثال در روسیه این مسائل نشون میده که چقدر روسیه ضعیف هست و همچنین در مورد ایرانی ها هم نشون میده که چقدر ضعیف هست پرونده هاش، برنامه پهپادیشون که در واقع تونستن این دنبال این بودن که این قطعات رو که خیلی پیشرفته نیستن به دست بیارن و ازشون استفاده بکنن در برنامه‌های پهپادی خودشون. همچنین در واقع این که نشون میده که این سلاحایی رو که امریکایی‌ها به اوکراینی‌ها دادن دارن کار میکنن و دارن اینا رو میندازن پایین و اینها خودشون رو لو دادن روسی‌ها و ایرانی‌ها و نشون دادن که توانایی خیلی زیادی ندارن در این زمینه. این صحبتی که کردید من رو به یاد بمب‌های کنار جاده‌ای در عراق یا راکت‌های ساده‌ای که از غزه به اسرائیل پرتاب میشه میندازه که کم و بیش فناوری ساده‌ای دارن به قول شما. در چنین شرایطی که یک نزاع غیر متقارن هست بین نیروهای غربی و جمهوری اسلامی، چه راهکاری جلوی ایالات متحده میتونه باشه؟ این در واقع سوالی وجود نداره. شما دارین نگاه میکنین به مسئله و دارین به اون اشاره کردیم، به مسئله بمب‌هایی که در واقع روی زمین وجود داشتن در عراق و خیلی خسارت وارد کردن. کاملا درست صحبت شما. ایالات متحده باید بتونه کاری بکنه که این قطعات رو نتونن از جاهای دیگه به صورت غیر قانونی بخرن. اینها خودشون به صورت قانونی میفروشن به جاهای دیگه و جای دیگه به صورت غیر قانونی میخرن و باید جلوی این چرخه رو بگیرن. چیزهایی که مثلا خیلی ساده هستن و میتونه که در واقع باعث بشه در سلاح‌های دیگه سلاح‌های ازش استفاده بکنن ایرانی ها. این در واقع مثلا برای اهداف غیر نظامی درست شده و برای در واقع نظامی نیستن، برای چیزهای غیر نظامی هستن. اصلا منظور از ساخت اینها این نبوده که در مسائل نظامی استفاده بکنن. بسیاری از کسایی که اینها رو میسازن در مورد این مسئله صحبت کردن و گفتن که در واقع نخواستن که اینها این استفاده ها رو داشته باشن. جامعه بین‌المللی باید فشار بذاره روی ایرانی ها بر روی رژیم تروریست ایران که داره یک جنگ در واقع به نیابتی رو علیه غرب راه میندازه و اون رو ادامه میده. باید فشار بذارن رو اونها که این رو متوقف بکنن. یکی از قربانی های اینها اسرائیل هست که در واقع اسرائیل موضوع حرکت های تروریستی و جنگ نیابتی ایران بوده که در واقع بر علیه اونها این جنگ رو شروع کردن و باعث شده که خسارات زیادی به اونها وارد بشه. باید ببینم که اینها چطوری میتونن کمک بکنن که جلوی این رو بگیرن که ایرانی ها به این تکنولوژی دست پیدا بکنن. یک مسئله هست اینه که در واقع ایرانی ها خیلی پیشرفت نمیکنن در زمینه ساختن سلاحایی که امریکایی ها میتونن در واقع بتونن بهشون در مقابلشون وایسن. اینها در واقع در این جایی رو که در واقع ایرانی ها دارن به عنوان نوپد ازش اسم میبرن، اونجا میدونین که در واقع در تهران از در واقع نفت استفاده میکنن و صدای خیلی بلندی دارن. اینها چیزایی هستن که معمولا هم نمیزنن به هدفشون و اوکراینی ها هم داریم میبینیم که از تکنولوژی امریکایی دارن استفاده میکنن و اون رو میندازن پایین. اشاره کردید که باید فشارها رو بیشتر بکنن بر ایران. همین الان هم شاید بعد از کره شمالی ایران بیشترین فشارهای بین‌المللی رو در دنیا داره تجربه میکنه. 43 سال هستش که این فشارها همینطور افزایش پیدا کرده. از گروگانگیری بگیرید، کشتن نیروهای آمریکایی در لبنان بگیرید، همینطور تحریم‌ها بیشتر شده، فشارها بیشتر شده، نتیجه‌ای نداده. در خلأ این نتیجه آیا فکر میکنید داریم به سمتی میریم که ممکنه حتی اگر ایالات متحده نخواد اسرائیل دست به اقدام نظامی بزنه؟ من میخوام که در این زمینه فکر میکنم که میخوام که اینطوری فکر کنم در موردش، ولی متاسفانه وضعیت به صورتی هست که این اولویت وجود نداره برای نیروهای نظامی آمریکایی که این کار رو انجام بدن و به همین دلیل باعث شده که ایرانی ها احساس آزادی بکنن که هر کاری که انجام میدن در واقع بخوان انجام بدن اونجا و باعث شده که در واقع خسارت زیادی به مردم ایران بزنن. نه تنها
در واقع به مردم ایران، بلکه حتی مثلا در روسیه هم این وضعیت رو به وجود آوردن. میدونین که در واقع این اعتراضاتی که در ایران وجود داره باعث شده که تا یه حدی سیاست غربی ها در مورد ایران تغییر پیدا بکنه. ما می‌دونیم که در واقع ایران کشور جوانی هست که خیلی خلاق هست و باید این رو نجات بدیم از این رژیم تروریستی که باعث شده که خسارت زیادی به مردم ایران و مردم جهان وارد بکنه. من فکر می‌کنم که نهایتا نتیجه‌ای که جنگ اوکراین در بر خواهد داشت خیلی بزرگ خواهد بود. اگر ما نتونیم مردمی رو که دنبال آزادی هستند در ایران و اوکراین حمایت بکنیم، به احتمال زیاد ایالات متحده خودش رو به سمت یک جنگ خواهد برد در جاهای دوردست که به احتمال ربطی به اون نخواهد داشت. باید جلوگیری بشه در واقع از این، باید با استفاده از این تکنولوژی خیلی پیشرفته ایالات متحده که وجود داره در مقابل این حرکت‌های ایران وایستاد و اجازه نداد که در واقع عهد به اهداف خودشون برسن اونجا. همچنین باید خیلی سریع و خیلی دقیق هم در واقع این مسئله رو انجام داد و در مقابل رژیم در تهران وایستاد. ریک تایلر، تحلیلگر سیاسی شبکه MSNBC اینجا در استودیو. ممنونم از شما. کنگره آمریکا در یک اتفاق کم سابقه که از سال 1932 تا به حال تکرار نشده، یک روز پرماجرا رو از سر گذروند. کوین مکارتی، نماینده حزب جمهوریخواه مجلس نمایندگان، برای چندمین بار متوالی در رأیگیری برای انتخاب ریاست مجلس شکست خورد. به همین دلیل هم جلسه امروز مجلس نمایندگان آمریکا بدون انتخاب رئیس در اولین دور رأیگیری به روز بعد موکول شد. رئیس جمهوری آمریکا از نمایندگان خواسته دست به کار بشن و این موضوع رو به سرانجام برسونن. جو بایدن گفته این مسئله ظاهر خوبی نداره. آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا با ماست. آرش، دیروز همین موقع بود داشتیم با هم حرف می‌زدیم، رأیگیری دوم در جریان بود، آقای مکارتی توفیقی نداشت، یک روز هم گذشته هنوز مجلس نمایندگان رئیسی نداره. الان رأیگیری ششم در جریان هست. فرداد و ایشون اون چیزی که اعداد الان داره اینجا نشون میده، با اینکه رأیگیری هنوز ادامه داره ولی 20 تا رأی عقب است، بنابراین باخته رأی ششم رو و باید به مرحله هفتم رأیگیری بخواد بره. اگر بخوان جمهوری خواهان اصرار کنن همینجوری بر کوین مکارتی، نامزد اصلی حزب جمهوری خواه که حدوداً چند هفته قبل در انتخابات درون حزبی تونسته بود آقای مکارتی اکثریت رو به دست بیاره، 5 تن از اعضای حزب جمهوری خواه که الان دیگه مطبوعات به اونها میگوین یاغی، مخالفت کردن با انتخاب مکارتی و گفتن که حزب جمهوری خواه بدنه حزب اونها رو جدی نگرفته. معمولا اینطوری بود که تا همینجور که گفتی تا 100 سال گذشته اگر هم یک اختلافاتی وجود داشت بین اعضای حزب حاکم، بالاخره روز درست قبل از اون چیزی که بخوام به در واقع صحنه علنی مجلس بیارن برای رأیگیری یه جوری با هم به توافق میرسیدن. اما این دفعه این داستان انجام نشد و اون 5 نفر نه تنها رأی ندادن، اینکه 15 نفر دیگر هم به نظر میاد با خودشون همراه کرده بودن. دیروز رأی هاشون رو این یاغیان حزب جمهوری خواه ریختن به حساب جیم جوردن که از نزدیکان آقای دونالد ترامپ هست. اما امروز هم در یک حرکت خیلی محیرالعقول ناگهان همه این 20 نفر آرای خودشون رو ریختن به حساب بایرن دونالدز، دیگر نماینده حزب جمهوری خواه از ایالت فلوریدا، و میگویند که سر موضع خودشون هم ایستادن. خانم بوبرت، یکی از نمایندگان یاغی از ایالت کالرادو، نماینده‌ای که اصرار داره همیشه با خودش اسلحه هم کنه حتی در داخل صحنه علنی مجلس، چند ساعت پیش بلند شد و گفت رأی اون 20 نفر تغییر نکرده است. در این حال دموکرات‌ها در اون ور کنگره نشستن و با تقریبا نمیتونن شادی خودشون رو پنهان کنن از این وضعی که برای جمهوری خواهان به وجود اومده. مطبوعات فرداد ساعتی نیست که گزارشی منتشر نکنن نشان از هرج و مرج گسترده در حزب جمهوری خواه و سوالهایی که بالای سر هیئت رئیسه حزب جمهوری خواه هست که الان که اکثریت در دست دارن چرا نمیتونن حکومت رو در دست بگیرن. و خب اگر آرش این همینطور ادامه پیدا کنه تا کی میتونن به رأیگیری ادامه بدن؟ سرنوشت این کنگره بعد به کجا برسه؟
ببین به لجبازی‌های نمایندگان حزب جمهوری خواه بستگی خواهد داشت. خیلی از گزارش‌هایی که ما می‌خونیم نیویورک تایمز، CNN میگوید که بعضی از نمایندگان یاغی گفتن اصلا از کوین مکارتی خوششون نمیاد، بنابراین به اون رأی نمیدن. اما در این حال معلوم نیست نماینده دومی هم که حزب جمهوری خواه داره، آقای استیو اسکالیس، بتونه رأی اونها رو داشته باشه، به خاطر که این نمایندگان یاغی می‌خواهند قوانین داخلی کنگره رو تغییر بدن. قبلا برای اینکه شما بخواید رئیس مجلس رو استیضاح کنید به 121 رأی احتیاج داشتید. حالا این نماینده ها میگویند هر نماینده‌ای باید بتونه رئیس مجلس رو استیضاح بکنه، نه تنها جمهوری خواهان بلکه دموکرات ها هم اگه این قانون بشه میتونن یک تنه رئیس مجلس رو استیضاح کنند. بدنه حزب جمهوری خواه میگه این خواسته ها غیر منطقی است و نخواهد داد این خواسته ها رو به این 20 نفر. اما این 20 نفر میگویند تا این خواسته ها اجابت نشه به نامزد دیگری هم رأی نخواهند داد. یک بار در تاریخ آمریکا فردا در 1856 133 بار رأیگیری کردند تا تونستن ریاست انتخاب کنند. نزدیک به 2.5 ماه طول کشیده است. داستان این است که تا وقتی که رئیس مجلس انتخاب نشه مجلس رسمیت نخواهد داشت و هنوز هم نمایندگان مراسم تحلیف به جا نیاوردن. یعنی تا وقتی رئیس رو انتخاب نکنن اصلا نمایندگیشون به رسمیت نخواهد رسید. بنابراین تمام کارهای اداری مملکت خواهد خوابید، تمام کارهای اداری کنگره خواهد خوابید، بودجه خواهد خوابید، کمیته ها از کار خواهد افتاد و باید دید این نزاع داخلی حزب جمهوری خواه تا کی ادامه پیدا خواهد کرد. به خاطر که فعلا دموکرات ها میگویند سر سازش ندارند و حاضر نیستند یک به نماینده جمهوری خواهان رأی بدن، دو تعدادی از نماینده هاشون رو بگن که به داخل صحن علنی نیان که در واقع تعداد اکثریت رو پایین بیارن که آقای مکارتی بتونه احتمالاً با همین آرایی که داره ریاست مجلس رو بر عهده بگیره. آرش همونطور که خودت هم حد زدی در این ششمین دور هم الان CNN داره گزارش میده که آقای مکارتی باز هم توفیق نداشت. اگر اونطوری که خودت حدس میزنی مثل قرن 19 هم به 100 خورده بار رأیگیری برسه، فکر میکنم باید از همین حالا لباس گرم حاضر بکنی، چون روزهای طولانی در اونجا در کنگره پیش رو خواهید داشت. ممنونم از تو آرش علایی از کنگره آمریکا همینجا در واشنگتن دی سی. گروه کور وارش لندن قطعه همبستگی ساخته بابک بیات رو در سال 1358 با کمی تغییر بازخوانی کردن. این گروه گفته قطعه همبستگی رو در حمایت از زنان و مردان آزاده ایران اجرا کردن. خب به این ترتیب میرسیم به پایان بخش اول برنامه 24 امشب. اجازه بدید برنامه رو با تصاویری زنده از مجلس نمایندگان آمریکا که بعد از 6 بار رأیگیری هنوز نتیجه ریاست بعدیش مشخص نیست به پایان ببریم.